سلام به چنل خودتون سالید ورک زون خوش اومدید. من محمد رضا هستم و تو این ویدیو قرار نرم افزار سالید ورک رو از صفر بهتون آموزش بدم. با من همراه باشید و بریم سراغ آموزش. این اولین ویدیوی چنل منه و هدفم اینه که نرم افزار سالید ورک رو بیام به صورت کاربردی توضیح بدم، یعنی اون ابزارهایی که بیشترین کاربرد رو دارن داخل نرم افزار رو بیام به صورت کامل توضیح بدم. هدفم اینه که هفته‌ای حداقل 2 تا ویدیو از نرم افزار سالید ورک رو توی چنل بذارم و دوست دارم که بعد از آموزش حالا برخی از ابزارها با هم تمرین داشته باشیم. کلی تمرین قراره بذارم داخل چنل و همون جور که میدونید نرم افزار سالید ورک توی طراحی و مدل سازی سه بعدی کاربرد داره. میتونیم توش مونتاژ قطعات رو انجام بدیم، میتونیم نقشه‌های خروجی ازش بگیریم. اول اینکه شما وقتی نرم افزار رو باز میکنید با همچین محیطی روبرو میشید. حالا تو ورژن های قدیمی تر ممکنه یکم تغییر داشته باشه. مثلا من ورژن 2014 رو استفاده کردم، یکم شاید حالا یه تغییرات کوچکی داشته باشه، ولی بیس کار به همین صورته. شما سه تا محیط پارت، اسمبلی و دراینگ دارین توی سالید ورک که فعلا ما با محیط پارت کار داریم. اینجا ما طراحی هامون رو انجام میدیم، طراحی های دو بعدی، مدل سازی سه بعدیمون تو همین پارت انجام میشه. بعد از پارت ما محیط اسمبلی رو داریم که میایم مونتاژ قطعات رو توش انجام میدیم و بعد از اسمبلی ما دراینگ رو داریم که میایم نقشه های خروجی رو میگیریم از قطعاتمون. حالا از نماهای مختلف میایم نقشه میگیریم و به این صورت روال کار است. همونجور که گفتم ما فعلا با محیط پارت کار داریم و حالا اینجا یک بخشی به نام اوپن داره. اوپن کاربردش اینه شما یک مدلی رو قبلا طراحی کردید و میایید اینجا و اون مدلتون رو باز میکنید. حالا ما اول پارت رو باز کنیم. خب شما وقتی محیط پارت رو باز میکنید با همچین صفحه روبرو میشید. این صفحه سفید رنگی که نشانگر ماوس من روش قرار داره، اینجا محیط طراحی شماست. شما میتونید مدل سازی سه بعدی، طراحی دو بعدیتون رو توی همین محیط انجام بدید. نوار بالایی که وجود داره از یه سری تب ها در واقع تشکیل شده. خب ما از تب اسکچ کارمون رو شروع میکنیم. توی اسکچ ما طراحی های دو بعدیمون رو انجام میدیم و این بالا هم ابزارهایی داریم که توی این خصوص به ما کمک میکنن. خب توی تب فیچرز ما مدل سازی سه بعدیمون رو انجام میدیم که لازمش و پایش اینه که ما یک طراحی دو بعدی داشته باشیم. پس شما باید محیط اسکچ رو خوب یاد بگیرید، خوب تمرین کنید، چون که پایه در واقع بخش فیچرز است. یعنی شما اگر توی طراحی دو بعدیتون به اندازه کافی خوب نباشید نمیتونید یک مدل سازی سه بعدی انجام بدید. توی یک در واقع توی سمت چپ ما یک نوار داریم. این نوار ما بهش میگیم درخت طراحی. میاد مراحل طراحیمون رو نشون میده، اینکه در کجا قرار داریم. میتونیم توی اون اسکچی که توش قرار داریم یه سری تغییرات رو ایجاد کنیم، ادیتش بزنیم یا حتی دیلیتش کنیم و از این کارا. این درخت طراحیمون از سه تا در واقع پلین تشکیل شده. اینجا ما سه تا پلین داریم که بهش میگیم حالا نمای اصلی که نمای فرانت، تاپ و رایت هستن. توی این پلین ها ما میایم اسکچ رو ایجاد میکنیم. اینجا ما توی این پلین ها طراحی دو بعدیمون رو در واقع شروع میکنیم. یک اورجین هم اینجا وجود داره. اورجین مبدأ مختصات ما است که ما خیلی ازش استفاده میکنیم. ما معمولا طراحی‌هامون رو بر اساس مبدأ مختصات در نظر میگیریم، یعنی یک فاصله از مبدأ مختصات در نظر میگیریم یا روی مبدأ مختصات میایم طراحیمون رو انجام میدیم. ببینید من برای مثال دستم خورد روی یکی از ابزارها. خب به من میگه که شما یکی از نماها رو در واقع انتخاب کن برای اینکه
طراحی تو بتونی شروع کنی. مثلا شما میتونی نمای فرانت رو انتخاب کنی. خب من الان توی اسکچ هستم و در نمای فرانت ببینید پایین سمت چپ اینجا نوشته فرانت، یعنی شما در پلین فرانت هستید و میتونید اینجا طراحیتون شروع کنید. برای اینکه بتونم از این نما خارج بشم میتونم اینجا اگزیت رو بزنم. خب یا اینکه الان دوباره تو نمای فرانت هستم، میتونم از این قسمت این آیکون رو بزنم و از محیط اسکچ در واقع خارج بشم. خب یکی از روش‌هایی که میتونیم وارد اسکچ بشیم رو بهتون گفتم. روش دیگه اینه که شما بیاین یک کلیک چپ کنید روی نمای فرانتتون یا یک کلیک راست کنید و از اینجا اسکچ رو بزنید. الان در واقع شما تو محیط طراحی قرار دارید و میتونید طراحیتون رو انجام بدید. حالا من اگزیت رو میزنم که خارج شم. یه راه دیگه اینه که من یک کلیک کنم روی فرانت پلین و از این بالا اسکچ رو بزنم و الان در واقع من توی محیط طراحی هستم و حالا میتونم دوباره ازش خارج شم. خب بریم که یه سری ابزارهای اسکچ رو با هم کار کنیم. برای شروع اصلا زیاد فرقی نمیکنه که ما نمای فرانت رو انتخاب کنیم برای اسکچ یا رایت یا تاپ، فعلا فرقی نمیکنه ولی بعدا مهمه. ما اسکچ رو توی نمای فرانت فعال میکنیم. الان از کجا فهمیدم که تو محیط اسکچ قرار دارم؟ یکی اینکه از پایین سمت چپ نوشته فرانت، یعنی تو پلین فرانت پلین شما هستید. یکی که اینجا گزینه اگزیت وجود داره، میتونم از اسکچ خارج شم و یکی هم این که از این بالا میتونم بزنم اینو کلیک کنم و از اسکچ خارج شم. در این بخش شما ابزارهای طراحیتون وجود داره که من دونه دونه اینا رو توضیح میدم. اول با ابزار لاین شروع میکنیم. ببینید من وقتی این فلش رو کلیک میکنم 3 تا لاین وجود داره. من دونه دونه اینا رو میام بهتون توضیح میدم که هر کدومشون هم کاربردی. اول با لاین شروع میکنیم. ببین با کلیک اول نقطه اول خط من ایجاد میشه و با کلیک دوم در واقع یک لاین ایجاد میشه و البته من هنوز توی ابزار لاین قرار دارم. برای اینکه من از ابزار لاین خارج شم دو تا راه وجود داره. یک اینکه اسکیپ رو بزنم. وقتی اسکیپ رو بزنم از ابزار لاین خارج شدم. روش دوم این که حالا من روش های مختلف رو بهتون میگم و شما خودتون انتخاب میکنید که از کدوم استفاده کنید. من خودم از اسکیپ استفاده میکنم. ببین الان من تو محیط، یعنی توی ابزار لاین هستم و میخوام ازش خارج شم. کلیک راست رو میکنم و گزینه سلکت رو میزنم. الان از ابزار لاین من به طور کامل خارج شد. پس یه بار دیگه با هم لاین رو کار کنیم. کلیک اول میام نقطه اول خطم رو ایجاد میکنم. کلیک دوم خطم ایجاد میشه. میتونم همچنان تو محیط لاین بمونم و یک لاین دیگه ایجاد کنم. میام یه لاین دیگه ایجاد میکنم. به این صورت همچنان تو محیط لاینم یک کلیک دیگه میکنم و به این صورت یک چهارزلی رو ایجاد میکنم. خب وقتی چهارزلی ایجاد شد ببینید از اون لاین خارج شد. خب ما یک چهارزلی رو ایجاد کردیم. این بود از ابزار لاین و حالا ما میخوایم اینو کلا دیلیتش کنیم، این چیزی که طراحی کردیم. ببینید میتونیم مثلا صورت کامل بگیریم و دیلیت رو بزنیم از کیبورد و این حذف بشه. برای برگشتن به مرحله قبل شما میتونید اینجا آندو رو بزنید یا اینکه کنترل زد رو بزنید، فرقی نمیکنه. ببینید من وقتی موسم رو از سمت راست به سمت چپ میبرم یک مستطیل سبز رنگ رو اینجا شما مشاهده میکنید. خب اما وقتی موسم رو از سمت چپ به راست میکشم، نکن کلیک چپ رو من نگه داشتم، یک مستطیل آبی رنگ رو مشاهده میکنید. خب این تفاوت این دوتا رو بهتون بگم. ببینید برای مثال من میخوام این لاین رو حذف کنم. خب میخوام اینو اول سلکتش کنم، انتخابش کنم. من میام از کلیک رو نگه میدارم و سمت چپ به راست میام میکشم.
ببینید که اصلا انتخاب نشد این لاین. اما وقتی میام از سمت راست به چپ میام موضوع میکشم، الان انتخاب شد. میتونم که دیلیت رو بزنم و حذفش. کنترل زد میزنم برمیگرده. پس تفاوتشون چی شد؟ تا اینجا این که اگر این نوار سبز رنگ، این مستطیل سبز رنگ به بخشی از این طراحیمون برخورد کنه، اونو انتخاب میکنه و شما میتونید اونو حذف کنید و حالا هر تغییراتی که دلتون میخواد ایجاد کنید. اما این وقتی از سمت چپ به راست من کلیک نگه میدارم و میکشم، انتخاب نمیکنه. برای اینکه از سمت چپ به راست بیام و این مستطیل آبی رنگ بخواد طراحیمو سلکت کنه، باید کل این لاین رو بگیرم. ببینید الان دیلیت رو بزنم حذف میشه. پس تفاوتش رو اینه، شما میتونید مثلا این دوتا زل رو اگر از سمت راست به چپ بکشید و مستطیلتون سبز رنگ باشه، بیاین انتخاب کنید و حذفش کنید. کنترل زد میزنم. اما اگر از چپ به راست بیام، نمیتونم این دوتا رو انتخاب کنم، مجبورم بیام کلش رو انتخاب کنم. ببینید چون این 4 زلی تو کل این مستطیل آبی رنگ قرار داشت، کامل انتخاب شد، میتونم حذفش کنم به این صورت. خب میام کلش رو حذف میکنم. پس لاین رو باهاش آشنا شد. ابزار بعدی ابزار سنتر لاین هست. بذارید من اول میت پوینت لاین رو بهتون بگم. میت پوینت لاین همون لاینه، فقط نقطه شروع کار ما از وسط لاین. ببینید از مرکز لاین ما اومدیم شروع کردیم و یک پوینتی هم توی وسط لاین برای ما ایجاد شد. خب پس یه بار دیگه انجام بدیم به این صورت. برای اینکه از لاین خارج شم اسکیپ رو میزنم. این از میت پوینت لاین. یه گزینه میمونه سنتر لاین. سنتر لاین یک در واقع لاین کمکی است. خب از این سنتر لاین ما خیلی استفاده میکنیم توی طراحیمون و به ما کمک میکنه که طراحیمون رو سرعت ببخشیم. ببینید من الان که مثال میزنم این که چجوری به ما کمک میکنه و این مثال رو بعدا بهتون توضیح میدم. این از ابزار میرور میخوام استفاده کنم. ببینید من این سنتر لاین رو رسم کردم. میام ابزار میرور رو انتخاب میکنم و در واقع میام این لاین و این لاین رو انتخاب میکنم. این قسمت هم محور تقارن رو انتخاب میکنم و اوکی میکنم. ببینید این دو تا لاین نسبت به این سنتر لاینمون در واقع آینه شدن، میرور شدن. پس این خط تقارن ما شد. ما اومدیم از سنتر لاین به عنوان محور تقارن استفاده کردیم که بیام یک طرحی رو در واقع آینه کنیم. پس این کاربردش به این صورت. خب با ابزار لاین آشنا شدیم. این قسمت هم وقتی شما لاین رو انتخاب میکنید یه سری گزینه ها وجود داره. خب که مثلا یه دونه از هوریزنتال، ورتیکال و این قسمت انگل هم شما میتونید در واقع خطهای زاویه دار رسم کنید. توی هوریزنتال شما فقط میتونید یک لاین افقی رسم کنید. یعنی من الان موسم پایین بیارم بالا بیارم مثلا تغییری ایجاد نمیشه. خب توی ورتیکال شما فقط میتونید یک لاین عمودی رسم کنید. خب یعنی نه افقی هم حتی نمیتونید رسم کنید. توی این قسمت هم شما فقط میتونید لاین های زاویه دار رسم کنید. یعنی نه افقی میتونید رسم کنید. البته افقی میشه مثل اینکه ببینید من تست کردم، ولی افقی میشه رسم کنید. البته اینا کاربردی واقعا نداره، شما اصلا از اینا استفاده نکنید. اگر فور کانسترکشن رو بزنید لاینتون به صورت همون سنتر لاین در میاد. اگر حالا این گزینه رو بزنید به صورت یک خط بی‌نهایت در میاد. این هم استفاده نمی کنیم ازش و این هم که همون میت پوینت لاین ماه و باهاش کار کردیم. خب من اینا رو نیاز ندارم، پاک میکنم. ابزار بعدی که خیلی مهمه سیرکل هستش. ابزار که ما باش دایره رو ترسیم میکنیم.
ببینید دو تا نوع دایره وجود داره که دومی زیاد کاربردی نداره و ما بیشتر از اولی استفاده میکنیم. این 90% مواقع ما میایم از این استفاده میکنیم. که چجوریه؟ کلیک اول شما مرکز دایره است و کلیک دوم شما میاد دایرهتون رو ترسیم میکنه. شما میتونید مثلا روش کلیک رو نگه دارید، کلیک چپ و کوچیک بزرگش هم بکنید. این شد پس دایره. کلیک اول مرکز دایره و کلیک دومم دایرهتون ترسیم میشه. ببینید سمت راست این علامت مدادی که وجود داره نوشته آر مثلا 636. خب که اینجا در واقع وقتی کوچیک میکنم آر کوچیک یا بزرگ میشه. آر در واقع همون شعاع دایره ماست. خب پس این شد از دایره. من حالا بیام این دومی هم بهتون بگم. البته زیاد کاربرد نداره، فقط بهتون توضیح بدم که چیه، شاید یه موقع باهاش کار کرد. ببینید توی این دایره شما 3 تا نقطه، یعنی با 3 تا نقطه میاید دایرهتون رو رسم میکنید روی محیط دایره. پس دایرهتون رو با 3 تا نقطه رو محیط، کلیک اول، کلیک دوم و کلیک سوم. این کجا کاربرد داره؟ ببینید برای مثال من یک شکل رو من از ابزار لاین استفاده میکنم، یک مثلثی رو ترسیم میکنم. خب میخوام یک دایره ای رسم کنم که بر این 3 تا ضلع مثلث مماس باشه. میام از این استفاده میکنم، از این دایره. ببینید رو ضلع اول کلیک میکنم، رو ضلع دوم کلیک میکنم و رو ضلع سوم هم کلیک میکنم. یک دایره برام ترسیم شد که بر این 3 تا ضلع در واقع مماس. خب ببین اگر رو ضلعم کلیک کنم یک آیکون سبز رنگ بین من اینجا ایجاد میشه که نشون میده که این خط و این دایره بر هم مماس است. این از این. و پس با دایره آشنا شدیم. گفتم این بیشترین کاربرد رو داره. ما معمولا از دومی استفاده نمی کنیم، ولی اگرم اومدید استفاده کردید همچین کاربردی داره. میتونید به این شکل ازش استفاده کنید. یه ابزار دیگه هم میگم، یکم ویدیو داره طولانی میشه، بعد میریم بقیه آموزش ها رو توی ویدیوهای بعدی بهتون آموزش میدم. ابزاری که میمونه این ابزار رکتنگل است که ما باش 4 ضلعی ترسیم میکنیم. توی این بخش دوتای اولی خیلی مهمن، کورنر رکتنگل و سنتر رکتنگل، که ما 90% مواقع با همین دوتا کار میکنیم. این ستای پایینی خیلی باهاشون کاری نداره. کورنر رکتنگل چجوریه؟ شما از یک گوشه از مستطیل میاید ترسیم میکنید و کلیک دوم مستطیلتون ترسیم میشه. خب این شد از کورنر رکتنگل. پس چی شد؟ از یک گوشه میای شروع به ترسیم میکنید، کلیک دوم مستطیلتون ترسیم شد. این از کورنر رکتنگل. هم دیلیتش میکنیم. گزینه بعدی سنتر رکتنگله که هر دو اینا به ما خیلی کاربرد دارن. سنتر رکتنگل چجوریه؟ میاد از مرکز مستطیل در واقع مستطیلتون رو ترسیم میکنه. کلیک اول مرکز مستطیل، کلیک دوم در واقع مستطیلتون ترسیم میشه. هر دو اینا بسیار کاربرد دارن و حالا من بعدی هم مثلا تیر پوینت کورنر رکتنگل هم بهتون میگم. این در واقع میاد با 3 تا کلیک در واقع مستطیلتون رو ترسیم میکنید روی 3 تا ضلع از مستطیل. ببینید این کلیک اول بود، کلیک دوم و کلیک سوم مستطیلتون ترسیم میشه. و از این یکی ما اصلا استفاده نمی کنیم، تیر پوینت سنتر رکتنگل اصلا استفاده نمی کنیم، ولی از آخری ما برای رسم متوازی الاضلاع میایم ازش استفاده بکنیم. به چه صورت؟ کلیک اول به این صورت، کلیک دوم و ببینید میتونم یک متوازی الاضلاع رسم کنم. این شده از 4 ضلعی ها. و پس توی 4 ضلعی ها بیشترین کاربرد گفتم این دوتای اولی داره، کورنر رکتنگل و اینم سنتر رکتنگل. اینم بهتون بگم وقتی شما
سنتر رکتنگل رو انتخاب میکنید، اینجا براتون یه بخش داره from corners. ببینید این سنتر لاین هایی که این قسمت رسم شدن به صورت موربی رو میبینید. اگر من from midpoints رو انتخاب کنم، این سنتر لاین ها از مرکز این زل به صورت عمود و افقی رسم میشه. به این شکل تفاوتشون به این شکلی که بعضی وقتا میتونیم از اینا هم استفاده کنیم. حالا بهتون در آینده میگم. خب برای این ویدیو بسته و ابزارهای بعدی رو در ویدیوی بعدی بهتون آموزش میدم. امیدوارم که از این آموزش راضی بوده باشید. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.